مسئله 4/70. توی این سوال میگه مقدار نیرویی که به پین B وارد میشه رو به دستش بیارید. خب یک مسئله قاب هست. من میام دوتا عضو رو از هم جدا میکنم. یه عضو به این شکل داریم، عضو به اصطلاح AB که نقطه B پین شده، نقطه A هم پین شده. یه عضو هم اینجا به صورت ربع دایره داریم که عضو OA باشه در اصل. این نقطه O، این هم نقطه A. خب یک گشتاور 200 نیوتن متری هم اینجا داریم. خیلی نیروها رو بذارم. عضو OA یه عضو دو نیرویی یا دو سرمفصل هست. پس نیرو روی خط واصل بین پینها خواهد بود. پس ما اینجا یک نیرو به این شکل ممکنه داشته باشیم که روی خط واصل بین نیروها هست. اسمش رو میذاریم مثلا F. خب پس اینجا هم به این شکل F رو دارم. زاویه این نیرو هم با افق 45 درجه هست، به خاطر اینکه این ربعی از دایره هست و ضلع روبرو و ضلع مجاورش هر دوتایی شعاع دایره هستند. پس هر دوتا 14 هستند و پس زاویهشون 45 درجه خواهد بود. خب این مقدار F. توی نقطه B هم دوتا عکس العمل داریم، البته BY و BX. خب که صورت سوال مقدار عکس العمل های نقطه یا پین B رو لازم داره. خب من اگر بیام تو عضو AB حول نقطه B گشتاور بگیرم چه اتفاقی میفته؟ پس می نویسم سیگما M حول نقطه B مساوی 0. چه اتفاقی میفته؟ یک گشتاور 200 نیوتنی به صورت پادساعتگرد دارم که بایستی با گشتاور نیروی F که تجزیه میشه به مؤلفه های سینوسی و کوسینوسی، F کوسینوس تتا و F سینوس تتا، سینوس تتا اگر زاویه هم 45 درجه باشه، گشتاور این نیرو و مؤلفه های این نیرو بایستی حول نقطه B به دست بیارم. خب مؤلفه افقیش یک گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنه. پس می نویسم برابر با F کوسینوس 45 درجه ضرب در فاصلهش بازوش توی شکل مشخص 8 متر هست. پس ضرب در 8 دهم به اضافه مؤلفه عمودش هم یک گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنه حول نقطه B. پس به اضافه مؤلفه عمودش که میشه F سینوس 45 درجه ضرب در فاصلش هم توی شکل مشخصه که 6 دهم متر هست. ضرب در 6 دهم. خب میتونم از این رابطه مقدار F رو به دست بیارم. مقدار F میشود 202 نیوتن. خب این مقدار F. این F توی نقطه A قرار داره، یعنی اینجا هست. در صورت که من B رو میخوام، BX و BY رو بایستی به دست بیاریم. منتهاش برای راحتی من به جایی که محور مختصات رو در جهت X و Y بگیرم، محور مختصات رو توی نقطه B در این جهت میگیرم. X به این شکل باشه، Y هم به این شکل باشه. X در اصل موازی نیروی F انتخاب شده. خب حالا اگر من برای عضو AB سیگما FY بنویسم، با توجه به محور مختصاتی که گرفتم در جهت Y هیچ نیرویی ندارم. پس این معادله هیچ اطلاعاتی به من اضافه نمیکنه. ولی اگر سیگما FX برابر با 0 بنویسیم چی میشه؟ اون وقت مشخص میشه که نیرویی که اینجا در جهت B هست، اسم این باشه میشه BX و عمودش میشه BY دیگه. نیرویی که در جهت X هست، پس BX بایستی برابر باشه با، در جهت منفی البته گذاشتم، BX منهای BX مثبت BX به اضافه مقدار F هم در جهت X قرار داره به اضافه 202 نیوتن برابر با 0. پس مقدار BX می شود منهای 202 نیوتن. یعنی BY هم که نداریم 0. پس نیرویی که به پین B وارد میشه مقدارش هست 202 نیوتن، فقط جهتش به صورت خلاف اونچه که ما در نظر گرفتیم هست.